بیانیه منتشر شده از سوی 800 تن از روشنفکران، نویسندگان، ادیبان، هنرمندان، استادان دانشگاه و یک طیف وسیع از مدیران انجمن‌ها و تشکل‌های گوناگون که ابراز نگرانی کردند برای برگزاری جشن نوروز بدون تدبیرهای لازم و نگران برهم خوردن ارکان کشور و تمامیت ارضی و یکپارچگی ایرانند. شادی امین هستم. در برنامه ولتاژک این هفته به این بیانیه نگاهی میکنم. در نوروز امسال در شهر ارومیه کردها برنامه‌ای برگزار کردند، جشن گرفتن و آتش روشن کردن و رقصیدند. بعد از اون در 2 فروردین به بهانه شهادت امام علی شیعیان برنامه دیگری برگزار شد. هر دوی این برنامه ها مجوز داشت. برنامه دوم در برخی از شرکت کنندگان شعارهای پانترکی و علیه مردم کرد داده شد و این موضوع بحث‌های زیادی در بین نیروهای کرد و فعالان سیاسی ایجاد کرد. هشتصد نفر در ایران اقدام به نوشتن بیانیه‌ای کردند که در اون ما در خوندن این 6 بند میفهمیم که با یک عده دلواپس و دلنگران و درددیده روبرو هستیم. آنچه که این بیانیه رو نگران کننده میکنه حضور اسامی هستش که ضرورتاً نه دولتی هستن، نه وزیر و وکیل هستن و نه از رانت دولتی برخوردار بودن این سالها. حضور کسانی است که قرار است در صورت یک اتفاق، یک خیزش، یک تغییر در ایران جزو سازندگان فرهنگ آینده باشند. اگر امروز سرکوب و سانسور بهشون اجازه نداده اونطور که میخوان شکوفا بشن، در دوره آتی اینها هستند که هم باید شکوفا شوند و هم فرهنگ تعامل و حق انسانها رو آموزش بدن. اما اتفاقی که میفته ناامید کننده است. این بیانیه که کسانی امضا کردند چون رخشان بنی اعتماد، علی مصفا، داریوش پیرنیاکان، کسانی که دولتی نیستن، یه سالهایی هم کارهای ادبی و فرهنگی نسبت به دوره خودش پیشروتری رو ارائه دادن. چی میشه که اینها میان و در یک بیانیه همه آنچه کریه هست و کثیف است در این 46 ساله رو تقاضا میکنن که تشدید بشه. هر آنچه که وقتی راجع به حقوق مردم در مناطق گوناگون و به ویژه جاهایی مثل خوزستان، بلوچستان و کردستان حرف میزنیم، اون سرکوب، اون بی‌حقوقی، آن حملات وحشیانه و مسلحانه به مردم و خونه هاشون، همه این اتفاقا تمام این سالها افتاده و اینها امروز دارن در یک کلام میگن بیشتر بکنید. در مقدمه صحبت از ناتوانی دولت مردان در استیفای کامل حقوق شهروندان ایرانی میکنن و شما فکر میکنین واو، داره حقوق زنان رو میگه، داره حقوق کودکان رو میگه، داره این همه حقوق اقشار گوناگون من جمله کارگران که داره هر روز سلب میشه رو میگه. ولی بعد میبینین میگه استیفای کامل، یعنی این شهروندان همه دارای حقوقن اما اونجوری کامل نیست، باید کاملش کنن. خب هنوز مثبته، هنوز ما نگران نیستیم. ادامه میده اما میگه ورود غیر کارشناسی مسئولان به موضوعی مثل نوروز باعث میشه که جشن ملی و بزرگ و کهن نوروز تبدیل به یه خرده فرهنگ قومی بشه.
یعنی شما میتونید تصور بکنید این همه این متخصصان و هنرمندان و ادیبان و دانشمندان و دانشگاهیان دارن میگن ما یک عیدی داریم به اسم عید نوروز که یک تاریخ و قدمت خیلی کهنی داره و اجازه ندارن مناطق مختلف این کشور به شیوه خودشون اون رو جشن بگیرن. ما میگیم چگونه جشن بگیرن و اگر این هر کسی بره اونجوری که دلش میخواد جشن بگیره، بعد باعث میشه که این تبدیل به یه خرده فرهنگ قومی بشه. این میزان وقاحت در تحمیل آنچه که تو فرهنگ درست میدونی بی‌نظیره. در ادامه میگن تعدادی قومگرایان و تجزیه طلبان در این مراسم ها شرکت کردن. تا حالا تجزیه طلبی فقط بد بود و امنیتی بود، الان قومگرایی هم برای این 800 نفر که معذرت میخوام شدن 900 تا. همین موقعی که ما داریم ضبط میکنیم احتمالاً یا 10 تا بهشون پیوستن یا 10 تا جدا شدن. اعلام کردن شده 900 تا. 900 فرهیخته ایرانی که خودش واقعا منو مشکوک کرد به کل این فرهنگ ایرانی که میسازین و زبان پوپولیستی و زبان فاشیستی همینه. مردم رو درگیر نژاد برتر، فرهنگ برتر، ملت برتر بکنه و آن چیزی رو که یک انسان بهش نیاز اولیه داره ازش بگیره، کرامت انسانیش، تأمین اجتماعیش، آزادیش. این 800 تا همه فکر و ذکرشون فرهنگ کهن ایرانی است که در این جشن‌ها داره دستکاری میشه و ما دلمون به درد اومده، مسئولیم که دور هم جمع شیم وقت بذاریم اینو بدیم بیرون. این 800 تا مثلا در آبان کجا بودن که با هم یه اطلاعیه بدن علیه کشتار؟ اینا در جنبش زن زندگی آزادی بسیاری از این اسامی نه از کشتار و شلیک که به مردم و ملت کهن ایران حرفی زدن و نه دلنگران این بودن که یک پارچگی ایران از بین بره اگر اون اتفاقا برای بلوچستان میفته. چنین سرکوبی صورت میگیره اونجا در کردستان به همین ترتیب. اینم بگم که مواضع این بیانیه علیرغم اینکه از دستگاه امنیتی و نظامی ایران میخواد که بهتر و بیشتر دخالت کنه و سرکوب کنه، بگیر و ببند بکنه و تعیین بکنه کی چی بگه بیش از آنچه که تا به حال میشه، علاوه بر این شباهت بسیار بسیار ماهوی داره با مواضع جریان طرفدار پهلوی امثال وحید بهمن ها. همه این بیانیه حرفش اصل حرف اوناست که میگن سرش مذاکره هم نمی کنیم، تمامیت ارضی. چرا میگم استخوان‌بندی این دو نظر یکیه؟ نه اینکه فکر کنید اینا ریزشیان میرن با این ور، نه، اینا یادتونه شعاری که در آرامگاه فردوسی دادن؟ هستیم عرب نمی‌پرستیم، آریایی هستیم عرب نمی‌پرستیم. ما آریایی هستیم عرب نمی‌پرستیم. این همون نگاه ها. این 800 تا اون موقع نیومدن بگن آی این شعارها وحدت ملی را خدشه‌دار میکنن. نه مهم نیست اونها. در بند سوم میگن متوجه شدیم که برخی مسئولین زیادی واژه قوم و قومیت و اقلیت و اینا رو استفاده میکنن و این نگران کننده است و این یک پارچگی ایران رو زیر سوال میبره. عزیز من، بعد از دولت 14 و اون موقع که شما بیدار شدید نیست. بحث اقلیت‌های ملی، بحث اقلیت‌های مذهبی در این کشور، بخش اقوام، بحث اتنیک‌ها، بحث همه اینها سال هاست به قدمت پیش از جمهوری اسلامی مطرح بوده. اینکه جمهوری اسلامی یا مسئولانی مجبور میشن این بحثا رو بکنن به دلیل مبارزه جاری در اونجاست. شما دیدید در شعار جنبش ژینا زن زندگی آزادی با کدوم پیشینه اومد، شعارهایی که مردم میدادن
کردستان، گورستان فاشیستان. گورستانی فاشیستان، کردستان، گورستانی فاشیستان، گورستانی فاشیستان. و قهری که کردستان با این نظام از خودش نشون داده، اعتصاباتی که میکنن ببینید، موضوع جدیه. در بلوچستان ببینید چه اتفاقاتی افتاد. در آبان 98 ببینید در مناطق مثل اهواز و غیره چه اتفاقاتی افتاد. مردم مطالبات خودشون رو هم فریاد کردن. حالا شما یادتون افتاده این مسئولین باعث شدن این چیزا بشه. مسئولین اگه میتونستن جلوتر از شما زده بودن، ساکتش کردن، نیازی به نامه شما هم نداشتن. کما اینکه اون موقعی که میکردن با توپ و تانک به کردستان حمله میکردن، شما و بسیاری از پدران و مادرانتون سکوت کرده بودین. بعد میگین تازه به جایی رسوندن که از حقوق طبیعی و حقوق شهروندی اونا حرف میزنن. خجالت نکشیدید این نامه رو نوشتید و امضا کردید به اسم فرهیخته و دانشمند؟ یعنی شما حقوق طبیعی و شهروندی برای این به قول خودتون اقوام قائل نیستید؟ بعد میگید بهتر است به عنوان حقوق شهروندی همه ایرانیان ازش اسم ببریم. همه ایرانیان. میبینید دم خروستون میزنه بیرون. در بند 4 میان میگن اصل 15 قانون اساسی اونطور که باید فهمیده نشده و ازش داره سوء استفاده میشه. و البته نشون میدن که با این قانون اساسی اعتقاد دارن و معتقدن اصل 15 تنها اصلی هم هست که اجرا نشده یا بعد اجرا شده. اینا یادشون افتاده و میگن که حالا ببینید اصل 15 چی میگه. اصل 15 میگه که زبان رسمی و اداری کشور فارسیه، زبان ملی به اصطلاح، و آموزش زبانهای محلی و زبانهای دیگر آزاده. در بعضی جا اجرا شده، در بعضی جا نشده. هنوز از زبان آموزش به زبان مادری حرف نمیزنیم ما. آموزش زبان مادری یعنی اون زبان رو در حالا یا مناطق خودشون یا در دانشگاه کشور تدریس بکنه. اینا به اون ایراد گرفتن. به اصل 16 ایراد ندارن ها. اصل 16 میگه به دلیل اینکه عربی زبان قرآن اسلامی است، میبایستی در دوره ابتدایی و متوسطه در همه رشته‌ها و کلاس‌ها تدریس شود. مشکل من با درس دادن زبان عربی نیست. مشکل من اینه که زبان عربی در قالب قرآن تدریس میشود. اینا به این ایرادی ندارن. این 800 تا قبلا هم هیچ اطلاعی اینا ندیدیم که به استخدام آخوندهای حوزه علمیه به عنوان معلم و غیره در پاسخ به اعتصابات معلمین عکس العمل نشون بدن. جای اینها خیلی جاها خالی است. حالا چرا از اصل 15 سوء استفاده شده؟ جملهشون رو دقیق این خودشون میخونن. میگن این امر یعنی آموزش زبان مادری باعث تضعیف زبان ملی در کشور، یعنی زبان تمدنی، دیرسال، نجیب و بارور فارسی است. البته اینجا میگن فارسی، بالاتر گفتن پارسی، هنوز مثل که توافق نکردن کدوم درسته براشون. اینا میگن اگر زبانهای دیگه بیاد باعث تضعیف زبان فارسی میشه. اینها اصلا چیزی نشیدن در رابطه با تلاش نهادهای بین‌المللی و بسیاری دولت‌ها برای حفظ زبانهایی در کشورشون که داره نابود میشه. شما انقدر از این زبان فارسیتون نگرانید که به کردی حرف زدن یا بلوچی حرف زدن چند میلیون تضعیف میشه و از بین میره. استدلال 900 فرهیخته که کاربران توییتر از دیروز با هشتگ به استقبالشون رفتن. واقعا متاسفم که چنین رویارویی رو
با به اصطلاح فرهیختگان باید از امروز پیش برد. این حرفای سلطنت طلبا هم هست، حرفای طرفداران پهلوی هم هست، قبلا بهش اشاره کردم، میگن اونها هم نگرانن، اونها هم آموزش به زبان مادری رو قبول ندارن. یعنی این بیانیه در استخوان‌بندی خودش، در آنچه که میخواهد یکسانه. فقط این یکی از رضا پهلوی در فردای توهم قدرتشون میخواد، این یکی الان از دستگاه امنیتی و نهادهای استانهای گوناگون. خب حالا زبان اصلا فارسی تضعیف شد، خیلی حیف، باید رستگی کنیم، باید ببینیم چجوری میشه این زبان رو دوباره رشد بدیم و غیره. نه اینا میگن اگه زبان تضعیف شه باعث برهم خوردن یک پارچگی ایران میشه. یعنی اینا دائم نگران اون یک پارچگی هن. محور سیاست ورزی اینا خاکه نه انسان. سیاستی که انسان و خوشبختیش محورش نباشه همیشه به کشتار علیه عده انسان می انجامه، چون آن چیز مهمتر است تا آن کس. و البته با یک فرمبندی خیلی خیلی مبهمی خطر جنگ رو از سوی بیگانگان و دشمنانی که دندان تیز کردند که ایران را تکه تکه کنند به ما یادآوری میشه. حواستون باشه ها، جمهوری اسلامی حداقل هست، ما امنیتمون هست. و الان داعش ایران رو گرفته بود. الان داریم میگیم اگر جمهوری اسلامی شل بگیره، اگه نهاداش کارایی لازم رو نداشته باشن در سرکوب، بعد اینا میریزن دوباره ایران رو تیکه تیکه میکنن. جمهوری اسلامی هرچه به ما نداده امنیت رو داده، خاکمون رو حفظ کرده. این استدلال بند 4 شماست. شما دعوت میکنین از آدما به جای اینکه نگران زندگی و آینده خودشون، فرزندانشون و اون کشور باشن، نگران این باشن که با چنین جشن‌ها و با چنین مراسمی دشمنان میان و ایران رو تیکه تیکه میکنن میبرن. 800 فرهیخته. #800. در بند 5 دیگه میبینن خب همینجور داره خوب پیش میره، هرچی مینویسیم آدم ها دارن تایید میکنن. در بند 5 میاد میگه بعضی از مسئولین به زبانهای دیگری هم حرف میزنن، ولی باید در دیده شده در جلسات استانهایی که رفتن با زبان اون استان حرف زدن. شما باورتون میشه اینو 800 فرهیخته میگن. کسانی که اگه تو محیط‌های خصوصیشون باشین نصف جملات و کلماتشون انگلیسی خواهد بود که نشون بدن فرهیختن. اینا دارن میگن به عنوان نمونه استاندار خوزستان عید فطر را به زبان محلی، حتی نمیگن عربی، به زبان محلی عید فطر رو تبریک گفته. اونم یه جنایتکاریه ها، در موقع سرکوب دستن در کار آقای استاندارا، اما اومده به زبان عربی عید فطر رو تبریک گفته. 800 فرهیخته ما بند نوشتن و گفتن این باعث می شود که عید فطر ما که یک عید دینی است به یک عید قومی تقلیل یابد. میخواین من اینو توضیح بدم؟ من بگم که عید فطر چه اهمیتی برای مردم عرب داره و چه جوری برگزارش میکنن که اصلا ربطی به اون عید فطری که یک مسلمان فارس میفهمه نداره. خونه تکونی و خرید لباس عید برای اونا اون موقع معنی داره. اصلا برای شما مهمه؟ باید همه آن طوری باشن که شما میخواین. فرهنگ شماست که برتره، شما این که میفهمین. این فاشیسم فکریتونو بذارید کنار و الا
همواره در هر کار هنری و ادبی و فرهنگیتون خدمتگزار سرکوبگران فرهنگ خواهید بود. یه واژه هم در آوردن، انسجام ستیز، وفاق ستیز. شما انسجام ستیزین، وفاق ستیز شمایین که به جای اینکه این مردم رو بهشون احترام بذارین دارین تحقیر میکنین. فرهنگشون رو تحقیر کردید، گفتید خرد فرهنگ محلی. زبانشون رو، مراسم و آیین و آدابشون رو تحقیر کردید. این مردم حق دارن شما رو دوست نداشته باشن. به جای اینکه بیاید با احترام از حقوقشون حرف بزنید، به جای کشتار این آدم ها سیاست دیگری در پیش بگیرید. شما از مستون نمیدونم اخبار این رو اصلا دنبال میکردین قبلا و الان میکنین؟ جوری هم حرف میزنین که انگار که هیچ گسل دیگه‌ای در این جامعه وجود نداره. نه گسل جنسیتی داریم، نه گسل طبقاتی داریم، نه گسل مذهبی داریم، نه گسل اتنیکی داریم. تنها مشکل همین بوده که به یه عده جواز برگزاری نوروز دادن بدون اینکه برنامه‌ریزی دقیقی براش تدوین بکنن. حالا ببینیم همه این تقاضای این که بیشتر فشار بیارین، بیشتر جلو بگیرین، برنامه ریزی کنین، نمیدونم عکس العمل نشون بدین و غیره رو از کی میخواد؟ برگردیم تو بند اول، میگه از شورای تامین استان‌ها میخوایم که هم عکس العمل. میدونین یادتونه شورای تامین استان‌ها کی بود؟ زیر نظر وزارت کشور تصمیم گیرنده نوع کشتار، تیراندازی و سرکوبه تظاهرات‌های آبان. اونایی که دادخواه واقعی آبان هستید، اونایی که دلتون میسوزه برای چنین خونشویی، ببینید داره اعتبار میده به یک نهاد سرکوبگر و قاتل هزاران انسان در این سالها و ازش میخواد که دخالت کنه و این قومگرایان رو، در واقع مؤدبانش خودمونیش اینه که سر جاشون بشونه دیگه. حالا فریخته هستیم ولی اونجوری هم تحمل نداریم. دموکراسی هم یه حدی داره دیگه. بعد تازه آخرش در جمع‌بندی یک تهدید خیلی خیلی شدیدی میکنن، میگن اگر این خواستای ما اجرا نشه و این نوع اعمال در خاک کشور اتفاق بیفته و مسئولین جواب ندن، ما اگر ببینیم تهدید تمامیت ارضی در کاره، به مسئولیت ملی و مدنی خود در قبال آینده ایران و فرهنگ کهن و هزاران ساله و تاریخ و همه اینا، مبارزه خود را با جدیت بیشتر ادامه میدهیم. مبارزه مدنی خود را. دقت کردین؟ این همه کشتار تو ایران شده، تهدید نکنن یک کار جمعی میکنن، چون در سیاست اینان انسان محورش نیست، خاک محورشه. اما چرا این ادبیات امروز میاد؟ چرا 10 سال پیش این حرفا رو نزدن؟ اتفاقات اینجوری افتاده دیگه که اینا یادشون بیفته که مرزا نگران کننده است وضعیتش. دلیلش اینه که گفتمان ملی در کشوری که در بین مردمی که سالها جمهوری اسلامی یک گفتمان مذهبی و امت رو بهشون تحمیل کرده، میتونه به عنوان یک امر آزادی بخش تلقی بشه و این حق این مردمه که خودشون رو به عنوان یک ملت بتونن تعریف کنن. اما سوء استفاده از این گفتمان توسط خاندان ایران کاخساز پهلوی که گویا اگه اونا بیان ایران و همه چیش حفظ میشه و ما نجات پیدا میکنیم، این گفتمان در لابلای سطور بیانیه نوشته شده توسط این 800 نفر موج میزنه. یعنی شما باید تصور کنید یا نگران شید
که نیمی از اینها دستی دراز کردن به سوی اینها و نیمی دیگر دستی به سوی حاکمیت. و چه امر وحدت بخشی بهتر از چنین نامه‌هایی. در پایان میگن مسئولان باید مؤاخذه شوند. در کشوری که این همه قتل صورت گرفته یه نفر مؤاخذه نشده، در کشوری که این همه ترور در خارج از کشور شده یکی از مسئولانش تا حالا مجازات نشده، این همه خشونت و شکنجه و تجاوز و اعدام یک نفر پاسخگو نشده، یهو 800 تا فرهیخته ما اومدن خواهان مؤاخذه مسئولین یک دو تا استانن برای اینکه شدید عمل نکردن. واقعا فاجعه این شما. و اینجاست که آدم فکر میکنه که اگر فرهیختگان این کشور اینه نظرشون، واقعا باید نگاه هایی که به انسان و انسانیت اهمیت میدن، هوادار حقوق بشر هستن، میبینن درد و بی‌عدالتی جامعه رو، فعالتر علیه این دو نگاه که در داخل با تکیه به سیاست جمهوری اسلامی و در خارج تحت عنوان سامانه پهلوی با تکیه به دولت‌هایی مثل آمریکا و اسرائیل قرار است دوباره سرنوشت مردم رو به دست بگیرن، به طور جدی‌تر وارد جدل بشین. این باید ترجمه بشه. دوستان اینو ترجمه کنید تا میتونین. انگلیسی، فرانسه، آلمانی، اینو پخشش کنین در نهادهایی مثل انجمن و کانون نویسندگانشون، فیلمسازانشون، هنرمندانشون، تا ببینن اینا دارن از چی حرف میزنن. ببینن این کسایی که ادعای هنر و فرهنگ دارن چه نگاهی دارن، بشناسن. میخوان ایران رو بشناسن، میخوان فرهنگ ایران رو بشناسن، این نمونه خوبیه، نمونه خیلی خوبیه برای مطالعه. این کارو بکنید. بذارید اینا ببینن که شأن اجتماعیشون در نهادهای آگاه و دموکراتیک جهان میریزه. این 800 نفر در واقع از جمهوری اسلامی میخوان که آنچه که تاکنون کرده برای کشتار و نابودی این مردم و فرهنگ و هویتشون بیشتر و بیشتر بره تا نابودی کامل اون. زبانهای محلی نباید رشد کنند و حضور داشته باشند. جشنهای محلی نباید حضور داشته باشند. حتی دیگه تبریک عیدم یه موقع حواستون باشه به زبان دیگری جز پارسی نگید. توتالیتاریسم و فاشیسم نهادینه شده‌ای که در این بیانیه خودش رو بروز میده نگران کننده است. این بیانیه با این شعار تموم میشه: پاینده و سربلند باد ایران و ایرانی. و من میپرسم ایران کجاست؟ ایرانی کیست؟